سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم هر جا که هستید خوب و عالی باشید. ما امشب اومدیم به شمال شرق تهران به منطقه هروی که یکی از مناطق خوب تهران هست. یه مرکز خرید خیلی لوکس جدیداً اینجا افتتاح شده به نام هدیش مال یا معنی کاخ رویاها که میخوایم بریم تو این ویدیو برای اولین بار هم خودمون ببینیم، هم ویدیو بگیریم و به شما هم نشون بدیم. سعی میکنیم قیمت حالا بعضی از لباس ها و غذاها هم بهتون بگیم. امیدوارم که دیدن این ویدیو هم لذت ببرید. همونطور که دارید میبینید خیلی مرکز خرید خوب و لوکسی هستش و یک سری از برندهای مطرح جهانی هم داره مثل پاریس هیلتون و اینکه خیلی نزدیک به میدون هروی هستش. حالا ما تا الان از میدون هروی ویدیو نگرفتیم، سعی میکنیم که ویدیو جداگانه هم منطقه هروی و میدون هروی هم بهتون نشون بدیم.
4. قیمت چند تا عروسکم بهتون بگیم. مثلا این قیمتش 798,000 تومنه، میشه حدود 14 دلار با دلار 55,000 تومانی. من قیمت رو به دلار میگم که طبق معمول مخاطبای غیر ایرانیمون هم بدونن که حدوداً چقدر میشه. قیمت اینم ببینیم، 448,000 تومان یا حدود 8 دلار میشه.
همونطور که دیدید فودکورت هدیشمال خیلی کامله واقعا و خیلی از برندها و رستوران‌ها اینجا شعبه دارن. حالا خودمونم اینجا بریم شام بخوریم، هم قیمت غذا هم بهتون بگم و شام هم بهتون نشون بدم. ما اومدیم یه رستوران ترکیه‌ای و اینم غذاها هستش. منو پیده تقریبا از 146,000 تومان هست تا 350 تومان دارم میبینم، میشه حدود 3 تا 7 دلار. این بر هم که دارید میبینید قیمت دونر کباب و اسکندر کباب، یه همه غذاهای ترکیه‌ای هست و در کل ببینید دیگه سیب زمینی و اینا قیمت ها از 2 دلار اینا شروع میشه تا نهایتش 8-9 دلار. این هم کل غذاهایی که ما گرفتیم با مالیات و اینا شده 500,000 تومان که حالا بخوام تبدیل کنم مخاطبای خارجی هم بدونن میشه حدود 9 دلار. این هم دقیقاً غذایی که سفارش دادیم بیتی کباب هست که مخصوص 2 نفره این و سیب زمینی و 2 تا دوغ که در کل شد 500,000 تومان. جای همتون خالی. اینجا هایپر استار هدیشمال هستش، توی طبقه پایین هست و این مرکز خرید به غیر فروشگاه ها و سالن های سینمایی که داره یه هایپر استار بزرگ هم داره که اومدید اینجا میتونید اون چیزی که میخواین رو بخرید. و چند تا قیمت مواد غذایی هم بهتون بگم. قیمت ماکارونی ببینیم 18,800 تومان هستش، میشه حدود 30-40 سنت. مثلا قیمت یه سس کچاپ هم بگیم بهتون 42,000 تومان، میشه حدود 80 سنت. قیمت روغن هم بهتون بگیم، این روغن 78,100 تومان هستش، میشه حدود 1 دلار و 40 سنت. دوستای عزیزم، همراهان همیشگی، خیلی ممنونیم که این ویدیو رو دیدید. خیلی ممنونیم که همیشه ما حمایت میکنید. امیدواریم که از دیدن این مرکز خرید هم لذت برده باشید و براتون مفید بوده باشه. حتما نظرتون رو مثل همیشه برامون تو قسمت کامنت ها بدید. براتون آرزوی موفقیت و شادی داریم. مواظب خودتون باشید. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ. Stop what's moving, I'm changing my life and I won't look back ever again.